کې هیله مې او منئ ګرانو قدرمن لیدونکو په دې هیله چې تاسو ټول ګران قدرمن لیدونکي روغ او جوړ اوسئ او یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست وایم ګرانو قدرمن لیدونکو بیا هم افغان انار ده په دې خپرونه کې زه نظیره مسلم ستاسو په درانه چوپړ کې یم او همداسې ما سره تخنیکي همکاران او مدون جان هم شته ده او شاید تاسو وایئ چې نن موږ چېرته راغلي یو نن بیا هم راغلي یو د پل سرخ څلور لارې ته دلته هغه ودانۍ یا هم هغه چارهیي افتتاح کېږي چې د افغان بیسیم د خوا نه جوړه شوې ده او هزینه پرې شوې ده او څنګه چې تاسو ګورئ په بیکګراونډ کې دا چارهیي جوړه شوې او ډېر په ښکلي منار باندې ډېره ښکله منظره لري او د منار په څېر جوړه شوې ده ډېر ښایسته رنګامیزي ورته شوې ده او څنګه چې تاسو ګورئ دلته ډېر زیات بیروبار دی نورې رسانۍ هم راغلي دي او زموږ تر څنګ به دا رپورټونه تاسو ته وړاندې کوي نو له موږ سره پاتې شئ مه هېروئ افغان انار چینل در سره سبسکرایب کړئ زموږ ویډیوګانې لایک کړئ تر څو چې ورشو او د دې منار یا د دې چارهیي یا څلور لارې افتتاح به هم وګورو او وبه ګورو چې مدون جانه چېرته ده له موږ سره پاتې شئ این زیبایی که یکی از آبادات تاریخی کشور ما در ولایت غزنی به نام منار تاریخی بهرامشاه است و الحمدلله که شاروالی کابل قسم وعده کرده بود که زیبایی های شهر کابل را استفاده از آبادات تاریخی میکنه امروز الحمدلله که ما به همشهری های عزیز کابل ثابت ساختیم که بله ما توانستیم یکی از نمونه‌های تاریخی کشور ما را امروز بر روی رسانه‌ها باز بکنیم و همشهری‌های عزیز کابل ما خرسند شوند و استقبال بکنند. این منار تاریخی بهرامشاه که به بلندی 13 متر 8 زلی جور شده تقریبا مبلغ 5 میلیون افغانی مصارف صورت گرفته که ما در این راستا تشکر میکنیم از کمپانی مخابراتی بیسیم که واقعا این را ثابت ساخت که یک کمپانی افغانی است. ما از اینا قلبا تشکر سپاسگزاری میکنیم. تقریبا به تعداد 25 چهارراهی به سطح شهر کابل اعمار شده. از این زیادتر وقتتان نمیگیریم. السلام علیکم. سپاس میکنیم از شرکت افغان بیسیم به خاطر تمام زحماتی که کشیدن در راستای این چاره‌ای و البته خوشبین هستیم از اینکه انشالله بازسازی ها روان است و خداوند به امید از اینکه ما افغانستان آباد، افغانستان مرفه و افغانستان خوب داشته باشیم. دیگه اینام خوب است، زیبایی شهر ما خوشحال هستیم که می رقم بازسازی ها میشه، شهر ما زیبا میشه، ایام خوب است. فرهاد امرخیل هستم، باشنده کابل، یکی از دکانداران چاره‌ای پل سرخ. بسیار زیاد تشکر اول از شرکت افغان بیسیم که بنای تاریخی را ساختن و یک ارزش فرهنگی داره. باز پر تلاش‌های شاروالی کابل بالخصوص ریاست کلتوری اوس هم موږ دلته راغلي یو او غواړو چې د دې لړۍ هغه دوه انجینران یا هغه انجینران چې په دې لړۍ کې کار کړی ده موږ ته به د دې منار په اړه کره معلومات راکړي. نو له موږ سره پاتې سئ. سلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. مصطفی احمدی هستم، انجینر ساختمان.
واقعا جای افتخار است که مثل شما واره استعدادهایی را داریم که تصاویر گذشته افغانستان را به امروز به تصویر میکشن. انجینیر صاحب میشه در رابطه با منار بر ما معلومات بتین و ای که چقدر وقت میشه روی این پروژه کار میکنید؟ در ماه جولای 11 جولای کارش رسما آغاز شد. 5.5 ماه بعد 5.5 ماه در بر گرفت تا کار تکمیل شد. در حدود 50 نفر پرسنل بودن کار میکردن. ما شفتای مختلف کار میکردیم. از اینکه کار ما وسط چهارراه بود، ازدحام بیشتر بود، ما نمیدانستیم مصرف روز مکمل کار کنیم. بسیار خوب. میشه در رابطه با قد یا اندازه این منار بر ما بگین که چقدر هست و در رابطه با رنگ و میناتوری که آیا در این صورت گرفته نگرفته میشه بر ما معلومات بده؟ بله، منار خودش از سطح زمین 13.60 متر ارتفاعش است و خشت سنتی دیگه استفاده شده کار شده. قسمی که شما دیدین دسته. سلامت باشین انجینیر صاحب، تشکر. لطف کنید، سلامت باشین. بیننده های عزیز، قسمی که شما دیدین فرهنگ افغانستان بعد از 100 سال دوباره در خاک زمین کابل زنده شد و با امید از که ما داشته باشیم چهارراهی های بعدی یا هم شاهراهایی را که همین گونه تاریخ های 50 سال قبل و یا 100 سال قبل را بر ما در امروز تصویر بکشه و زنده بسازه. دوستای عزیز، آنها در کنار ما رئیس شرکت مخابراتی افغان بیسیم است که همیشه در کار ساخت ساز و نوآوری در افغانستان پیشگام بوده و همیشه مصدر خدمت به هموطنان خود بوده. سلام علیکم رئیس صاحب، و همیشه در رابطه به منار بهرامشاه در ما معلومات. بسم الله الرحمن الرحیم. منار بهرامشاه که در ولایت غزنی قرار داره، یکی از آباده‌های بسیار قدیمی و تاریخی و از افتخارات مردم افغانستان و غزنی باستان است. این افتخارات باید نگاه کنیم. حفاظت از میراث‌های تاریخی، حفاظت از فرهنگ خود، حفاظت از مسائل دینی خود وظیفه ماست، چون ما هم جز از این جامعه هستیم. و چند وقت پیش هم شما ساخت ساز داشتین در وزارت عدلیه و همچنان پلان‌های آینده تان میشه بگوین چی است؟ ما انشالله در هر زمینه از تا جایی که توان ماست انشالله کنار مردم خود هستیم. یک چوک دیگر برای زیبایی در قندهار کارش انشالله نزدیک به تکمیل شدن است. در هرات پلان‌های داریم و در شهرهای دیگه هم انشالله به خدمت مردم خود میرسیم و در این عرصه با مسئولین انشالله کار خواهیم کرد. سلامت باشین رئیس صاحب. اون قسمی که شما برای خود افغان‌ها خدمت میکنین، یعنی بازسازی میکنین جایی که تاریخی است و در ذهن هموطنان عزیز ما روشن میسازین، شاید دیده باشین شما چینل ما را افغانانا را ما هم کوشش میکنیم که زیبایی های افغانستان را به تصویر بکشیم. آیا شما چینل ما را تعقیب میکنین افغانانا را یا خیر؟ بله چینل خوبی تان میبینم. زیبایی های مناطق دوردست افغانستان هم مثل نورستان است دیدیم از چینل تان، اکثر ولایات بدخشان و بسیاری جایهای زیبای دیگر که بامیان در اواخر بعض مناطق دیگه که در بامیان به تصویر کشیدین بسیار خوشایند است و انشالله که ادامه بدین که خوبی های افغانستان و مردم افغانستان هم به خود افغان ها و هم به مردمی که بیرون از افغانستان هستند دیده شود، برایشان پیشکش شود. تشکر از شما، سلامت باشید. زنده باشید، روزتان بخیر. عزیز، قسمی که شما دیدین این منار بهرامشاه که توسط شرکت مخابراتی افغان بیسیم به بهره برداری سپرده شد تقریبا بیشتر از ما را در بر گرفت. بله، تقریبا 7 ماه، چیز کم 7.5 ماه میشه که
حتما داره و فراموش نکنین هموطنان عزیز به خاطر دیدن ویدیوهای بعدی و جالب دیگه هم یوتیوب چنل افغان انار سابسکرایب بکنین، ویدیوهای ما رو لایک و شیر همچنان بکنین تا برنامه بعدی. خدا نگهدار. افغان انار، انعکاس زیبایی‌های افغانستان.